इश्क किया मैंने हाँ मैं हारा मैं हारा मैं हारा داداش بازی تا نیم ساعت دیگه شروع میشه. اون هنوزم تو راهه. شرط ببندی؟ امروز بازم دیر میکنه. حتما الان تو رخت خوابشه. اصلا بازی فراموش کن. اون سر وقت نمیاد. بیشتر از این دیگه نمیتونم زود بیام. جناب خیلی لطف کردید، مدیونتون شدید. یه لطف دیگه هم میکنید؟ دستور بدید. این بازی برنده بشین. داریم با دخترها مسابقه میدیم، پای آبرومون وسطه. باشه. بریم پس. بریم تا دخترها رو امروز شکست بدیم. حمزه پسر شروع کن. حمزه لطفا. حمزه چی کار میکنی؟ من نفهمیدم. من یه چیزی رو نفهمیدم. تو تیم ما بودی اما به حنا پاس میدادی، چرا؟ 4 ساله که قلب مال اونه. تو از پاس دادن حرف میزنی؟ اون یه مسابقه بود. برو. ها؟ برو. فهمیدم. زنداداش داره میاد. تو خیلی خوب بازی کردی. راستی فردا امتحان داری؟ سلام. سلام، چطوری؟ خب من بعداً میبینمت. خداحافظ. خداحافظ. سلام. اسم من حمزه است. تموم شد؟ 4 سال پیش تموم شد. وقتی با عشق آشنا شدم. دیگه قدیمی شد. این قلب بیچاره من منتظر یه لبخند توه. باشه خداحافظ. چرا خداحافظ؟ تازه همو دیدم. چند دقیقه دیگه. 4 سال هر روز میبینمت. از دیدنت خسته شدم. ببین من یه چند وقت دیگه هم تحملم کن. زود میام میبرمت. تو منو ببین. امروز سالگرد ازدواج مامان بابامه، باید زودتر برم. پس آقای محترم خداحافظ. چته؟ نه؟ هیچی، فقط زندگی خیلی قشنگه. ببخشید.
ترسوندی دختر. اینجا چه خبره؟ منم یه ذره ترسیده بودم. تاثیر محیط دیگه. مامان بابا کجا؟ چه سوال احمقانه‌ای. خونه نیستم واسه همین تونستم این کارو بکنم. چی رو داری میبینی؟ برو دختر حاضر شو. دست رو تو بشور. فقط هم همین کار ازت برمیاد. خجالت بکش، من خواهر بزرگترتم. های خانم، فقط یه سال بزرگتری. قد و هیکلمونم که تقریبا برابره. اما صدای من یه ذره بلندتره، محکمتره. فهمیدی؟ واقعا که دختر. سریع حاضر شو. سورپرایز منو خراب نکنی یه وقتا. تو چی کار کردی رومی؟ حواست باشه خودتو نسوزونی. واو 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 زندگی بدون تو فایده ای نداره. اون یکی ورژن پاپ بود. چطور نخوندین خاله شما؟ نخیر نخونده دیگه، نخونده. بابا شما بخونین. نه شما خودتون رو به اون راه نذارین. این آهنگو خوندین. آلیا شمردن رو شروع کن. 1 2 3 4 ای بابا. 5 دختر حواسمو پرت میکنی؟ 6 و اون کی بود؟ آره یادم اومد. یه لحظه و اون کی بود که توی لحظه هم برای همش میومد؟ آره خودش ساکت. بود که این تقلبه. کسی حق نداره خارج از تیم کمک کنه. چی؟ تقلب؟ خارج از تیم؟ دی ان ای من و ایشون یکیه. آره این کجاش تقلبه؟ خب وظیفه‌مه کمک کنم دیگه. خاله شما یه حرفی بزنی. اشکال نداره دخترم. تو برو برای حمزه قهوه درست کن بیار. مامان من همه چی رو میفهمم و میخوام بهتون بگم که اصلا به دام نمیافتم. خانم خیلی حواست باشه، اصلا امتحان نکن چون قراره ناامید بشی. واقعا که زشته حمزه. اون بیچاره بی سر و صدا همیشه حرفاتو میشنوه ولی تو بیچاره؟ این بیچاره است. بیچاره حمزه است ماما. واسه اون نقشه که شما دارین من بیچاره تنها. خاله من میرم. خدافظ. چیزی نگو. ای بابا چرا چراغا خاموشن؟ آنا، رومیسا، شما دوتا کجایین؟ سورپرایز! دخترم من به مامانت گفتم اینا حتما یه کاری میکنه. بابا مثلا سورپرایزتون کردم. بفرمایید این برای شماست. ممنونم. سالگرد ازدواجتون مبارک. ممنون دخترم. خیلی ممنون دخترم. سلامت باشی. ممنون. دخترم چه نیازی بود شما دوتا اینقدر زحمت بکشین؟ یه لحظه. کلمه شما دوتا رو الکی استفاده کردین. همه این کارا رو فقط و فقط من انجام دادم. آره کاملا راست میگه. همه یه کارا رو رومی انجام داده. قربونت. راستی شما کجا بودی؟ خب زن و شوهر میخواستن با هم وقت بگذرونن. آره خیلی وقت خوبی با هم گذروندیم. لباسمو بردم خیاطی و 100 جور تیکه هم شنیدم، اما منم هر جور شد کوتاه نیومدم. بعد خود آقا نیم ساعت با دوستش وایساده غرق صحبت شده. بابایی اصلا کار خوبی نیست. شما باید مامانو ناهار میبردی. میریم دخترم، حتما میریم، هممون با هم میریم. دخترم تو کجا میری؟ نه بی خیال، شما حرفتونو بزنید. این کیکو فردا با هم میبریم، درسته؟ نه عزیزکم بیا، همین الان میبریمش. بیا مرسی، ممنونم. خب بفرمایید. با هم ببرید. باشه تو. هورا! بفرما خانم، برای خودت یه هدیه بخر. من برای شما نگرفتم. خودت برای من کافی. اوه خب جناب صدیقی، شما برای ما تعریف نکردین که چطوری از مامان خواستگاری کردین. خب زمان ما که همچین چیزایی نبود. پدر و مادر هر تصمیمی میگرفت، بچه هم همون تصمیم رو قبول میکردن.
پس ازدواج تو با مامان با عشق نیست؟ این چه بحثی شما دوتا شروع کردی؟ وای عزیزم چرا؟ خجالت کشیدی؟ ولش کن. جواب منو درست ندادی. جوابتو که دادم رومی خانم. تو زمان ما همچین چیزی اصلا رسم نبود. و توی شرایط امروزی هم این عشق و محبت یه چیز بیهوده و بیفایده است، نه چیز دیگه. بیهوده است. حالا غذا تو بخور دیگه. از این غذا خوشم نیومد. پس یه چیز دیگه سفارش دادم اما هنوز نیومد. اوه گارسون، من فعلا این سوپو میخورم ببینم مزهش چطوره. خودشون الان میارن. رومی، راستش من از حرفای بابا ترسیدم. کدوم حرفاش؟ خب نظرش در مورد ازدواج با عشق. منظورم اینه نکنه عاشق کسی شدی؟ ها؟ نه خیر، همچین چیزی نیست. من فقط همینجوری. تو فقط همینجوری چی؟ ببین دختر، یا بیخیال شو یا عاشق شو. سعی کن سرکش باشی. ولی میدونی چیه؟ این روزا به اسم غیرت حتی کشتارم میشه. میتونی تو روزنامه بخونی یه پدر دخترشو زنده زنده سوزوند. دارم جدی حرف میزنم. منم هرچی گفتم جدی گفتم. پس یعنی هر کسی رو که بابا انتخاب کنه باهاش ازدواج میکنی؟ حتی اگه اونو از قبل نشناسی؟ فوری ازدواج میکنم. میدونی چیه؟ اون دو نفری که همدیگر رو میشناسن و با هم ازدواج میکنن، اونا کدوم قله رو فتح میکنن؟ هان؟ میدونی؟ تو یه کاری کن. چی؟ بخواب. و اگه توی خواب دست بابا بنزین، قوطی روغن یا کبریتی دیدی، فوراً به دوست پسرت بگو باشه؟ من دوست پسر ندارم. آره. دختر این خوبه؟ این مال منه. چی؟ از که این مال من و مال تو شروع شده؟ میخوای خودم بسوزونمت؟ شب بخیر. بابا بریم از اول. بریم 1 2 3 4 لا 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 لا. دنیا بدون تو منو تنها گذاشت، منم یه غریب تنها تو این خیابون. قیمت ارز 30,000 و مجموع بدهی ها شدن 80,000 ABC. پس الان باید مقدار رو پیدا کنیم. چقدر میشه؟ استاد میتونم بیام داخل؟ درست مثل همیشه، طبق معمول. دیر کردی. اینطوری تا کی میخوای پیش بری؟ استاد به بابام بستگی داره. منظور؟ استاد یعنی اگه بابام زود بخوابه منم زود بیدار میشم. وقتی زود بیدار بشم میتونم زودم بیام دانشگاه. باباتون چرا نمیذاره شب زود بخوابین؟ استاد شب تا صبح تمرین داره. آهنگاشو تمرین میکنه. فقط با محبت میتونم بهش گوش زد کنم. دیگه کاری از دستم بر نمیاد. بچه‌ها ساکت. بفرما بشین. ممنون. خب رشته کلام از دستم رفت. نمیدونم کجا رسیده بودیم. آقا اگه اجازه بدین من حلش میکنم. حتما. ممنون.
بحث عرضه و تقاضا از اساسی ترین و مهمترین مفاهیم در اقتصاده. رابطه بین قیمت و میزان تقاضا به رابطه تقاضا معروفه که تعیین کننده مقدار و قیمت عرضه است. رابطه بین قیمت میزان تولید محصول و یا خدمات ارائه شده به بازار به رابطه عرضه مربوطه. تو دیدی؟ بنابراین میشه نتیجه گرفت که قیمت بازتابی از عرضه و تقاضا. پیروز چرا توی رستوران اومده بودی؟ اولین بارم نبود. زمان محاسبه میشه. مثلا گفتم که از اینجور کارا نکن. اما من بازم اومدم. پس یعنی کار مهمی داشتم نه؟ اگه حرفای شما تموم شده باشه درس رو ادامه بدیم. استاد فقط 2 دقیقه. بله ببخشید استاد. چی؟ سلام. چی داری درست میکنی؟ گلدون. باشه درست کن. آفرین آفرین عالیه. نه اینجوری نباید به زور بگیری باشه. آروم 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 خاکا رو توی گلدون بندازی درسته؟ دختر خوب. خانم علامت خیلی قشنگه عزیزم آفرین. درسته. میشه منم ببینین لطفاً؟ دستتو بردار از اینجا. خیلی مال من قشنگ به من. خب بچه‌ها همتون بیاین همتون. یالا یه صف درست کنین. بی‌نظمی نکنید. همتون تو صف. زود باشین. همتون بیاین زود باشین. بازم بازی میکنین. آفرین بچه‌ها برو. آفرین. آفرین به حوصله‌ای که داری. هیچ وقت از اینا خسته نمیشی. همیشه لبخند به لباته. چرا باید خسته بشم دختر؟ اینا خیلی دوست داشتنیان. با دیدنشون لبخند میاد رو لبام. بچه‌ها رو دوست داری؟ آره خیلی زیاد. که اینطور پس قراره کلی بچه داشته باشی؟ چی؟ قراره کلی بچه داشته باشی؟ آره حداقل 25 تا. چی؟ 25 تا که حتما. رامیسا باشه از 15 تا کمتر نه. واقعا؟ شوخی میکنم. حالا بریم سر کلاس. بریم؟ آره بریم. راستش من خودم نمیدونم الان چی میشه. این همه دیر شده هنوزم نفهمیدم مگه نه؟ نه بابا این دفعه باید خیلی خوب درس بخونم چون سال آخرمونه. میخوای سال بعد بازم بیای؟ نه بابا یه چیز دیگه. حمزه دستت چرا روی شونش؟ خب که چی؟ چی شده حمزه؟ بهش دست زدی؟ حمزه داری چی کار می‌کنی؟ حمزه ولش کن. حمزه آروم باش که می‌کنم حمزه. این چه کاری بود؟ اون چطور روی دست گذاشته؟ چرا دعوا رو انداختی؟ اون چطور به دست زده؟ میخوای بکشی؟ آره زنده‌ش نمیذارم. حمزه چت شده آروم باش. میخوای تو هم توضیح بده حمزه؟ این دوست دخترم اذیت کرده. اوه پس تو دوست دخترم داری؟ خدا رو شکر. من هم تا نکردم فقط اشتباهی. این دفعه اگه اشتباه کنی اون پاهاتو بدون بی خیالت نمیشه. کافیه دیگه بس کن حمزه. تو دانشجوی با استعدادی هستی. واسه همین یه هفته تعلیقت میکنم. این یه هشداره. اما اگه دوباره این رفتار تکرار بشه پس بهت قول میدم که نمیتونی لیسانستو بگیری. تفهیم شد؟ بله. دیگه میتونی بری. باشه. تو به مدیر گفتی که به خاطر دوست دخترت دعوا کردی؟ آره. اسم منو که نیاوردی. نوچ. خدا رو شکر. یه چیزی بهم بگو. تو از اینکه همه بفهمن میترسی؟ من میتونم جلوی همه مردم اسمتو داد بزنم. آره حمزه من میترسم. برام راحت نیست که بگم دوست پسر دارم. من حتی به رومیم در مورد تو نگفتم بعد تو از همه مردم حرف میزنی. بزرگترین ترسم میدونی چیه؟ این رفتارای تو. گاهی وقتا دیوونه میشی. دعوا کن.
تو هم دوام کن. اول مدیر دوام کرد، الان تو دوام کن. امروز برام روز بدی بود. در واقع این هفته کلاً بده. منظورت چیه؟ مدیر برای یه هفته منو تعلیق کرد. چی؟ چی شد؟ مدیر دیگه حق نداره دانشجوشو تنبیه کنه؟ و در ضمن یه هفته همتون توی آرامش قرار دارین. تو دیوونی. میدونم. ببین چی میگم. به من دم به دقیقه زنگ نزن. هر وقت فرصت پیدا کنم خودم بهت زنگ میزنم. بی خیال حنا، تو تنبیهم نکن. لیاقتت همینه. هی حنا گوش کن. دلم میخواد برم یه مشت بکوبم تو دهن مدیر. یه چیزی بپرسم. بپرس. مامان راستش دیروز بابا چرا در مورد ازدواج با عشق نظر خوبی نداشت؟ نظر بدی هم نداره، فقط هرچی که تو دلش بود و واضح به شما دوتا گفت. راستشو بپرسی منم با این نظرش مخالفتی ندارم. الان شرایط عوض شده مامان. منظورم اینه که این به تقدیر آدم بستگی داره که ازدواجش موفق بشه یا ناموفق. خب واسه همینم ربطی به ازدواج با عشق یا ازدواج سنتی نداره. آره درست میگی، اما اگه تقدیر رو میتونه چیزی تغییر بده پس اون دعاست. واسه همین بهتره تو اینجور مسائل رضایت پدر مادر و دعاشون شامل حال بچه ها باشه. مامان این چه حرفی آخه؟ پدر و مادر که همیشه برای بچه هاشون دعا میکنن. آره، اما برای قبول شدن دعا به اطاعت هم نیازه. خداوند تقدیر کسی که قراره بهش عطا کنه رو عوض میکنه. این به کسی که قراره بهش عطا بشه ربط داره که توی دلش چیه و آیا اون حق داره این هست یا نه. از دانشگاه تعلیقت کردن آخه چرا؟ چون که به خاطر ایشون، به خاطر آهنگ خوندن ایشون منو تعلیق کردن. چی؟ پسر من اینقدر باید نمیخونم. به هر حال آهنگ من چه ربطی به تو داره ها؟ چون شب تا صبح تمرین میکنین. مگه من میتونم بخوابم تا زود برم دانشگاه؟ خواب برای دیر رفتن از کلاس بیرون میندازن، نه اینکه از دانشگاه بیرون بندازن، مگه نه؟ آره تعلیقش میکنین؟ فقط واسه اینکه شوهرتونه؟ به جای اینکه بهش بگین تمرین کردن زمان مناسب خودشو داره، شما هم آره میگین ها؟ حمزه راست میگه. همسایه هم شکایت کردن. ممنون. چی؟ بچه‌های همسایه رو از دانشگاه انداختن بیرون؟ وای نه بابا. منظورشون چیه دیگه؟ منظور حرفشون اینه که از خونه ما شب تا صبح صدای موسیقی میاد. خب خونه خودمونه، خدا کنه صدای موسیقی باشه یا صدای گربه باشه، به اونا چه ربطی داره دیگه؟ خونه خودتونه، اما هر کاری میکنین باید در محدوده خونه‌تون باشه. اما خب من نمیتونم صدا رو محدود کنم. خودتونه که میتونین کنترل کنین، نه؟ حمزه رومی دخترم توی لیوان ما بریز. کاشف تماس گرفته بود. گفت با همسر و پسرش فردا برای چای عصر میان اینجا. این همون آقا کاشفه که توی شرکت باهات همکار بود؟ پسرش وقتی تجارتش رو شروع کرد اون دیگه استفاده داد. بهتون نگفت که چرا میاد؟ واضحه که چیزی نگفت، اما از حرفاش به نظر میرسید میخواد بیاد خواستگاری.
توی هر جمله‌اش از دخترام تعریف میکرد. هی سالادو بده. دختر سالاد. به این کباب میگن. سالاد. خیلی خوب ازشون پذیرایی کنید. چی شده؟ الان آروم شدی یا هنوز عصبانی هستی؟ میدونی که من کسی به خودم بدهکار نمیذارم. در جا حسابو صاف میکنم. اما تو خیلی بدجور پسرا رو کتک زدی. وکیل وصیه اون شدی؟ نه بابا، من که برای وکالت نیومدم. من که وای خدا. بابا تو این وقت دیگه چه شاخه؟ بیا ما هم خوابشون رو حروم میکنیم. منظورت چیه؟ خواب کی؟ بیا من بهت میگم. حمزه باز کیو میخوای اذیت کنی؟ حمزه به من گوش بده. حمزه داری چی کار میکنی؟ بیا بشین. چیه؟ چی شده؟ چیزی نه، من داشتم فکر میکردم به نظر من که اونا خواستگاری تو میان. خواهر من تو خیلی نظر بیهوده‌ای داری. نه راست میگم. هنوز درسام تموم نشده، پس واسه من شاید نیان. 3 ماه دیگه درسای تموم میشه. اونی که فردا نمیان جشن عروسی بگیرن. درسش تموم نشده. رومی، اون بابا چطور میتونه این کارو بکنه؟ منظورم اینه آدمی رو که حتی نمیشناسیمشون فردا قراره بیاد خونمون و از یکیمون خواستگاری کنه. تو داری این حرفو میزنی؟ پس به این معناست که تو بابا رو نمیشناسی. رومی واضح حرف بزن لطفاً. حرف واضح اینه که بابا حتی وقتی یه پاکت شیر میخره با قیمت اون پولشو نمیده. دفترچه‌شو باز میکنه و به قیمت خودش پولو میده. فهمیدی؟ پاکت شیر از کجا در اومد؟ تو خیلی احمقی. ببین اون آدمی که برای چند روپیه اینقدر احتیاط میکنه، اون دخترشو که دختر واقعیشه و خیلی هم دوستش داره، دستشو تو دست هر کسی نمیذاره. فهمیدی؟ نه خیر؟ اصلا یه کاری میکنیم. اگه اسم پسر مثلا ذوالقرنین، اسفندیار قریشی یا بشیری چیزی باشه، تو با اون ازدواج کن. اما اگه مثلا رایان یا مشابه این باشه، من ازدواج میکنم. خب برای خواهرم همینقدر میتونم فداکاری کنم. رومی تو یه خوردم نگران نیستی؟ که اونه چطوری باشه، کی باشه، چقدر تحصیل داشته باشه، تو استرس نداری؟ تکلیف من که روشنه. این پایین باباست و بالام خدا. تموم شد و رفت. همه چی رو فهمیدی؟ چایی میخوری؟ نه خیر؟ چای من سر شد، میرم یکی دیگه بیارم.
پسر ما اینجا اومدیم کیو اذیت کنیم؟ این خانواده رو. چطوری قراره اذیتشون کنی؟ اینجوری. خونه کیه؟ خونه مدیر. چی میگی؟ خونه آقا مدیر. پسر تو دیوونه شدی؟ یه هفته از دانشگاه تعلیقم کرده. من تو این یه هفته چطوری هنا رو ببینم؟ هنا بهم گفت من نمیتونم باش تماس بگیرم. چیه؟ خوابو به من حمل کرده، بعد خودش با خیال راحت میگیره میخوابه. مگه من میذارم راحت بخوابه؟ من این آدم راحت نمیذارم. خوابو به من حمل کرده، خودش چطور میتونه راحت بخوابه؟ ها؟ اوی پاشو، مگه میذارم تو راحت بخوابی؟ داداش دیگه بیا بریم لطفا، بیا بریم. برم کن بذار شهر همزه خدا لعنتش. هی احمق، همزه بی خیال شو. همزه زود باش بریم. نمیذارم بخوابی. طولانی تر میکنه. بی خیال شو پسر. بیا بیرون. نمیذارم بخوابی. برو تو بریم. زود باش. صبح بخیر بابا. صبح تو هم بخیر. مامان من دارم میرم، دیرم شده. دخترم بله. امروز دانشگاه نرو. بابا من زود برمیگردم. بهت که گفتم امروز دانشگاه نرو دخترم. باشه. شما نمیتونید برید داخل. اینجا که میتونم بشینم. بله بشینید. اوه سلام کارن، حالت چطوره؟ خوبی؟ من کاملا خوبم، تو چطوری؟ منم کاملا خوبم. تو برو من میام. امروز حنا اومده بود؟ نه امروز حنا نیومده. نیومده؟ چرا؟ هیچی، همینجوری. پس اگه باش حرف زدی میتونی بگی با من تماس بگیره. آره اگه باهاش حرف زدم بهش میگم که همزه نگرانت بود. تشکر. باشه فعلا. مامان این کدوم دوسته باباست که یهویی بعد 5 سال یادش افتاده؟ اون همه مستقیم قراره بیان خواستگاری. تو با کدومش مشکل داری؟ بعد 5 سال یادش افتاده یا اینکه خواستگاری میان؟ نه مشکلی که ندارم، فقط داشتم میپرسیدم. ببین عزیزم، خونمون دختر مجرد داریم. اینجا گاهی مهمون یهویی و بدون دعوت میتونه بیاد. تو به این عادت کن. اما چی شده؟ چرا حاضر نمیشی؟ من همینجوری خوبم. چی؟ نه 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 نه. ببین اینجوری که خوش نمیگذره دختر. منظورم اینه باید در حدی حاضر بشی که طرف مقابل تو رو ببینه قلبش تو دهنش بیاد، حتی چشمش از حدقه در بیاد. اون به مامان باباش مثل بچه ها اصرار کنه که مامان بابا من همینو میخوام. مزخرف نگو، من همینجوری خوبم. مزخرف نمیگم، راست میگم.
با این سر و بس که تو رو رد میکنه. و رد شدن برای اعتماد به نفست خوب نیست. هی گوش کن، من یه ذره آریشت بکنم. من اینجوری خوبم رومی، بذارت کنم. از دست تو. باشه درسته. حاضر نشو، من که خیلی خوب حاضر میشم و گوشواره همو میندازم. هنو قسم میخورم که مثل برج زهرمار شدی. رومی لطفا اینقدر به هم اصرار نکن، من همینجوری خوبم. باشه اگه آرایش نمی کنی حداقل لباستو عوض کن. دختره چش سفید. آره زود باش، اینو بپوش. پاشو خواهر عزیزم، هیچی نمیشه، هیچی. برو دیگه، آفرین بپوش. برو بپوش دیگه. خوش اومدید، بفرمایید بشینید. بشین پسرم بشین. خب آقا ویز، زندگی چطور پیش میره؟ الحمدلله، خدا را شکر خوبه. زمان خیلی زود میگذره، اصلا نمیفهمی. آره والا. بچه‌ام زود بزرگ شدن. آره والا. ما هم گرفتار دیابت و 1000 جور مرض شدیم. ببین اینجا یه مشکل خیلی بزرگه. چی شده؟ دختر، نه این تیپ بشیریه و نه تیپ رایانی. این آدم یه چیزی بین این دوتاست. نه خیلی آدم باحاله و نه اونقدرام. منظورم رو گرفتی؟ داداش حتما حد زدین که اینجا برای چی اومدیم. خانم جان، چرا اینقدر حرفو داری میپیچونی؟ جناب صدیقی که غریبه نیست. ما دوتا 11 سال با همدیگه کار کردیم. ما خوب و بد همدیگه رو خیلی خوب میدونیم. مگه نه صدیقی؟ بله کاملا. ما برای عظیم میخوایم دخترتون رو خواستگاری کنیم. ولی ببین صدیقی، جواب نه نمیخوام بشنوم. خیلی خیلی ممنونم از شما، اما من 2 دختر دارم که هر 2تاشون جمع بختن. شما از کی دارین حرف میزنین؟ ماشاءالله که هر 2 دخترتون خیلی خوبن، اما ما میخوایم که حنا دخترتون عروسمون بشه. इश्क किया मैंने हाँ मैं हाँ